کمتره. از همینجا که در واقع آدم نتیجه گیری میکنه که مثلا وقتی که یه گروهی وحدت داشته باشن چی میشن؟ صداشون بلندتره. طبیعت هم همین جوریه. وحدت صدا باعث میشه که چی؟ صداشون بلندتر بشه. وقتی وحدت داشته باشن، وقتی با هم صداشون در بیاد، دامنه موتور یونیت اکشن پتانسیالتون بلندتر. یه فاکتور دیگه ای که در رابطه با موتور یونیت اکشن پتانسیال خیلی مهمه، مسئله رایز تایمه. این فاکتور چون الان من آوردمش بخاطر که خیلی وابسته به آمپلیتوده، یا در واقع یک فاکتوریه که خیلی نزدیک به آمپلیتود موتور یونیت اکشن پتانسیال. رایز تایم اگه نگاه بکنید شکلو، ببینید این شکلو اینجا میبینید، این رایز تایم، این زاویه رو ما میگیم رایز تایم. یعنی در واقع زاویه‌ای که موتور یونیت اکشن پتانسیالتون اوج میگیره. این فاکتور خیلی وابسته به آمپلیتوده، نزدیک به آمپلیتوده در واقع. و این فاکتور خیلی وابسته است به ماسل فایبر هایی که نزدیک به این فاکتور در واقع نشون دهنده نزدیک بودن نوک سوزنتون به ماسل فایبر هاست، عین آمپلیتود. یعنی هرچه نوک سوزنتون به ماسل فایبر ها نزدیکتر باشه، رایز تایمتون بیشتره. این رایز تایم از این نظر ارزش داره که توی جمع‌آوری موتور یونیت اکشن پتانسیال برای کوانتیتیتیو EMG یا حتی توی سینگل فایبر EMG ما از این فاکتور کمک میگیریم. یعنی سعی میکنیم اکشن پتانسیال هایی رو ثبت بکنیم که رایز تایم زیر 0.3 میلی سکند داشته باشن. یعنی این فاکتور یه فاکتوریه که برای جمع‌آوری موتور یونیت اکشن پتانسیال بعدها به شما میگه که چه واحدهای حرکتی رو میتونید انتخاب بکنید. این رایز تایم شما خودتون هم توی موقع EMG NCV متوجه این رایز تایم میشید. وقتی نیدل رو حرکت میکنید تغییر رایز تایم رو با صدا متوجه میشید. صدا بمتر میشه یا تیزتر میشه. هر وقت صدا تیزتر شد یعنی رایز تایمتون چیه؟ زاویه‌اش کمتر شده. متوجه این؟ رایز تایمتون زاویه‌اش تنگتر شده، کوچیکتر شده. وقتی صدا بمتر میشه یعنی رایز تایم زاویه‌اش بیشتر شده، فاصله نیدل از ماسل فایبرها بیشتر شده. فاکتور بعدی موتور یونیت اکشن پتانسیال ها تعداد فازها و ترن یا سریشن. حالا ترن رو سریشن هم میگن. حالا تو کتاب شما به عنوان بیشتر سریشن ازش گفته شده، ولی قبلا بهش ترن میگفتن. ترن اند سریشن. میگه تعریف فاز عبارت است از تغییر در پولاریتی سیگنال، یا اگه بخوایم خیلی ساده تر تعریفش کنیم عبارت است از تعداد مواردی که خط بیسلاین توسط MUAP شما کات میشه به اضافه 1. مثلا الان توی این مثالی که من زدم MUAP شما 2 بار بیسلاین رو قطع کرده، درسته؟ یه بار از پایین رفته بالا، یه بارم از پایین اومده از بالا اومده پایین و بعد دوباره برگشته رو خط بیسلاین. بنابراین تعداد فازهای اینو اگه بخوایم حساب کنیم میشه تعداد مواردی که خط بیسلاین توسط MUAP شما کات شده که 2 باره، به اضافه 1 میشه چی؟ 3. بنابراین این یک موج 3 فازیه که این فازهاش رو با رنگ قرمز من نشون دادم. پس اندازه‌گیری فازها هم کار خیلی راحتیه. تعداد فازها رو البته دستگاه خودش معمولا دستگاه‌های الکترومیوگرافی خودشون اتوماتیک این کار انجام میدن، اصلا نیازی نیست شما خیلی هرس و جوش یادگیری یک مطلب رو ببرید، خود دستگاه اتوماتیک این کار انجام. به طور طبیعی عضلات در بدن میگه تعداد فازهاشون به طور فیزیولوژیک بین 2 تا 4 فازه حد اکثر، یعنی یک موتور یونیت اکشن پتانسیال میتونه تا 4 فاز هم
داشته باشه. اما در عضلات نرمال میگه 5 تا 10% موتور یونیت اکشن پتانسیال ها میتونن بیش از 4 فاز داشته باشن. تا 10% میتونن بیش از 4 فاز داشته باشن. این در واقع از همین مسئله جناب استالبرگ استفاده کرد و اون قانون کلی اوتلایر رو هم برای سینگل فایبر داد، ما رو راحت کرد، هم برای چی؟ آنالیز کوانتیتیتیو. متوجهین؟ که اگه بیش از 2 تا توی 20 تا انحراف داشت از معیار ابنورمال تلقی میشه، میتونید مطالعه رو خاتمه یافته تلقی کنید. متوجهین؟ یعنی سومی رو که پیدا کردید ابنورمال دیگه تمومه. بیش از 10%. بیش از 10% توی 20 تا میشه چند تا؟ بیش از 2 تا. بنابراین 3 تا که شد میشه ابنورمال. یعنی 2 تای اولی باید ابنورمال باشن، سومین ابنورمال رو هم پیدا کردی. شما ممکنه تو مطالعه اول، تو مطالعه قسمت اول مثلا 4 تای اولیت نرمال باشه، بعد پنجمیت ابنورمال باشه، هفتمیت ابنورمال باشه، دهمیت هم ابنورمال باشه. تا 3 تا رو پیدا کردی و دهمی رو ثبت کردی، میگی چی؟ این سینگل فایبر مثلا ابنورمال. نتیجه گیری میکنه. دیگه نیازی نیست تا 20 تا رو بری. البته اینجا یه استثنایی رو گفته عضله دلتوئید تا 25% هم ممکنه پلیفازیسم داشته باشه. بنابراین تو عضله دلتوئید یه عضله استثناست. برصد پلیفازیسم رو خودتونم میدونید. پلیفازیسم یه چیزیه که یه یافته غیر اختصاصی، نان اسپسیفیکه و هم توی ضایعات میوژن دیده میشه، یعنی هم تو میوپاتی ها دیده میشه، هم توی نوروپاتی ها. حواستون باشه پلیفازیسم یک یافته غیر اختصاصی. و اما چه فاکتورهایی روی تعداد فاز اثر میذارن؟ یک میگه یکی درجه سینکرونیتی ماسل فایبرها، اکشن پتانسیال ماسل فایبرها. مشخصه وقتی ماسل فایبرها با هم اکشن پتانسیال انجام بدن، خود به خود تعداد فازها کمتره و هرچی این افتراق توشون بیشتر باشه تعداد فازها بیشتر میشه. سن که باز گفتیم، سن باز به دلایلش قبلا توضیح دادم. تمپرچر یا درجه حرارت که هرچی درجه حرارت پایینتر باشه، خود به خود پلیفازیسم ممکنه به طور فیزیولوژیک تو عضله دیده بشه. و یه مسئله دیگه‌ای که خیلی مهمه، فیلترینگ دستگاه است. فیلترینگ دستگاه EMG که شما اصلا هیچ وقت توجهی نکردید به فیلترینگ دستگاه EMG که این فیلترینگ چرا گذاشته شده روی 10، مثلا لو فیلتر یا های فیلتر چرا گذاشته شده روی 10 یا 20. فیلترینگ دستگاه هم خیلی مهمه. تو این فیلترینگ هرچی که اون لو فریکونسی فیلتر رو به سمت بالا ببرین، لو فریکونسی فیلتر رو مثلا، چون به طور عادی ما لو فریکونسی فیلتر روی 10 میذاریم، ولی اگر این لو فریکونسی فیلتر رو هی افزایش بدید، اعداد بالاتر بذارید، مثلا برای سینگل فایبر، برای اینکه بتونیم ماسل فایبرها رو تک تک پیکاپ کنیم، لو فریکونسی فیلتر رو خیلی میبریم بالا، روی 500 میذاریم یا روی 1000 میذاریم، برای اینکه یک موتور یونیت اکشن پتانسیال رو به اجزایش تجزیه میکنه، یعنی به اون ماسل فایبرها تجزیهش میکنه تا بتونید در واقع جیترش اندازه گیری بکنید و فاصله شون اندازه گیری بکنید. مسئله بعدی ترن یا سریشنه که ترن یا سریشن تغییر در جهت یک پتانسیل بدون اینکه خط بیسلاین رو قطع بکنه، که تو این شکل اگه نگاه بکنید به طور واضحی مشخصه که سریشن اون تغییراتیه که روی هر موج دیده میشه، که حالا اینو به شکل عملی من نشونتون میدم این سریشن ها چجوری دیده میشن روی موتور یونیت اکشن پتانسیال. بر صورت هرچی تعداد سریشن یک موتور یونیت اکشن پتانسیال بیشتر باشه، نشون دهنده عدم هماهنگی بین چیه؟ بین ماسل فایبر هاست. عدم هماهنگی بین اکشن پتانسیال ماسل فایبر هاست، یعنی تقریبا همون معنی فاز رو میده سریشن یا تر.
که گفتی این سریشن رو گاهی اوقات خاصه نزدیکیش رو به معنیش به در واقع فاز نشون میدیم. گاهی اوقات حتی شما با تکون دادن نیدلی که تکون میدید یه سریشن تبدیل به فاز میشه، به یه فاز اضافه میشه. یکم تغییر میدید جای نیدلتون رو، ممکنه سریشنی رو که میبینید توی یک موتور یونیت اکشن پتانسیال تبدیل به و اما ستلایت پتانسیال و اینکه چجوری تولید میشه توی این شکل توضیح داده شده. ببینید وقتی که دنرویشن یعنی تعداد از موتور یونیت ها یا موتور نرو ها از بین میرن، یه تعداد از ماسل فایبر ها چی میشن؟ دنروه میشن و بعد طی یه فنومنی به نام فنومن چی؟ اسپروتینگ یا شاخه زدن. موتور یونیت های مجاور شروع میکنن به شاخه زدن و سعی میکنن ماسل فایبر هایی رو که دنروه شدن توی قلمرو خودشون بیارن که توی این شکل به شما نشون داده. این موتور یونیت مجاور اومده یه تعداد از ماسل فایبر های دنروه رو توی قلمرو خودش اضافه کرد. منتها چون این نرو اندینگ ها یا این اکسون های جدیدی که تشکیل شدن میلینیزه نشدن کامل، یعنی هنوز کاملا میلینیزه نشدن و تازه تشکیل شدن، یه مقدار اکشن پتانسیالی که از موتور نرو به سمت این ماسل فایبر ها میره دچار چیه؟ تأخیره. به خاطر همین هم هست که اکشن پتانسیال این ماسل فایبر ها رو با تأخیر از موتور یونیت اکشن پتانسیال اصلی میبینیم، با یه فاصله میبینیم. اما هرچی این اکسون ها میلینیزه میشن یعنی تکامل پیدا میکنن، یواش یواش این ستلایت پتانسیال به موتور یونیت اکشن پتانسیال اصلی نزدیکتر میشه و یواش یواش توش ادغام میشه به عنوان یه فاز جدید موتور یونیت اکشن پتانسیال. همون چیزی که در واقع ما توی در واقع یک زایعه نوروژن مزمن میبینیم که مثلا تعداد فازها افزایش پیدا میکنن. این فازهایی که افزایش پیدا کردن یه زمانی این فازها ممکنه در واقع یک ستلایت پتانسیال بودن که در مرور زمان اضافه شدن به موتور یونیت اکشن پتانسیال اصلی، به شکلی یه فاز خودشون رو نشون دادن. حالا اینجا یه دو تا مثال راجع به یه unstable، اجازه بدیم ببینم من اینجا بله اینجا خواستم من در واقع یک ستلایت پتانسیال بهتون نشون بدم، یه ستلایت پتانسیال یک موتور یونیت اکشن پتانسیال بهتون نشون بدم که این ستلایت پتانسیال اگه نگاه بکنید میبینید کاملا آنستیبیلیتی داره، یعنی مرتبا جاش رو صفحه عوض میشه، فاصلش با موتور یونیت اکشن پتانسیالتون مرتبا تغییر میکنه. این در واقع به دلیل همون کامل نبودن اون در واقع شاخه های آکسونیه که هنوز کاملا میلینه نشدن. گاهی اوقات ممکنه حتی اصلا اون ستلایت پتانسیالتون ظاهر نشه، یعنی پدیده فنومن در واقع بلاکینگ اتفاق بیفته، کاملا محو بشه تو بعضی از فایرینگ های موتور یونیت. متوجهین؟ الان نگاه بکنید اینو، این یک ستلایت پتانسیال آنستیبله، یعنی مرتبا میبینید جاش تغییر میکنه. ببینید این تغییر جاش رو تو این شکل پایینی که اینا رو میندازه رو همدیگه به وضوح میبینید. ببینید این یه ستلایت پتانسیال آنستیبله، مرتبا هی میره میاد و جابجا میشه. این نشون میده این ستلایت پتانسیال هنوز اون در واقع میلینیزیشن کامل توی انتهای عصبی که میره به سمت این ماسل فایبر اتفاق نیفتاده، هنوز آنستیبیلیتی داره. این باز یه مثال دیگه است از ستلایت پتانسیال و تا ستلایت پتانسیال چی؟ استیبل. میبینید جاش کاملا ثابته. البته من گاهی اوقات تو این تراسه میبینید چیزو تغییر میدم، تایم بیس رو تغییر میدم، یکم میاد این ور اون ور، ولی
اگه دقت کنید میبینید کاملا جاش ثابت. و اما قسمت بعدی آنالیز واحد حرکتی مبحث استابیلیتی واحد حرکتی. استابیلیتی خودش مشخصه یعنی چی؟ یعنی شکل واحد حرکتی یا موتور یونیت اکشن پتانسیل به طور فیزیولوژیک و طبیعی نبایستی تغییر بکنه. یعنی شما وقتی نیدلتون رو میذارید یه موتور یونیت اکشن پتانسیل ثبت میکنید، بایستی این موتور یونیت اکشن پتانسیل شما یه شکل ثابت داشته باشه، نباید تغییر بکنه، نباید تعداد فازهاش کم و زیاد بشه، نباید آمپلیتودش تغییر بکنه، البته به شرطی که نیدلتون جابجا نشده باشه. و دلیلش هم کاملا از نظر فیزیولوژیک مشخصه. قانون همه یا هیچ در موتور یونیت وقتی یک اکشن پتانسیل میاد، یا همه فیبرها اکشن پتانسیل نشون میدن یا همه فیبرها چی نشون نمیدن. و اما آن استابیلیتی ببینیم یعنی چی، معنیش چیه. هر کاری میکنی چشا رو باز نگه داری. مثل که مطلب خیلی خسته کننده است. این مطالب خیلی مهمیه، بعدن خیلی به دردتون میخوره. متوجهین؟ بعدن وقتی رفتید شروع کردین ان شاءالله به کار کردن متوجه میشین چقدر به دردتون میخورد اینا. چون اینا رو هیچ جا نمیشنوید، هیچ جا نخواهید شنید. اگه یه دستگاه درست حسابی داشته باشین خیلی این مطالب بهتون کمک میکنه بعدن متوجه بشین که چی من میگفتم و اهمیتش چیه، چقدر راحت تر میشه آنالیز کردن براتون. برصد آن استیبیلیتی چه فاکتورهایی رو میگه نشون میده؟ آن استیبیلیتی وقتی میگیم آن استیبیلیتی در چند جنبه است. یکی در آمپلیتوده، یعنی واحد حرکتی مرتباً دامنش کم و زیاد میشه. ما دامنه MUAP اگه مرتب تغییر کنیم میگیم این MUAP آن استیبل. تعداد فازهاش اگه تغییر بکنه، بعضی وقتا 4 فازه، بعضی وقتا 5 فازه، 4 فاز، 5 فاز، 6 فاز، مرتباً تعداد فازهاش کم و زیاد میشه. یا سریشن هاش، تغییر محل سریشن ها. سریشن رو بهتون نشون دادم، اون برجستگی هایی که گفتم روی یک MUAP دیده میشن. اگه جای اینا مرتباً تغییر بکنن میشه مثل همون در واقع ستالایت پتانسیالی که الان کلیپشو بهتون نشون دادم، هی مرتباً جاش تغییر میکرد. باز نشون دهنده آن استیبیلیتی MUAP. وقتی میگیم MUAP آن استیبله یعنی پروسه شما هنوز اکتیوه. مثلا تو مریضی که با یک زایعه رادیکولر پیش شما اومده، وقتی یک آن استیبل MUAP میبینید، این آن استیبیلیتی به شما میگه که هنوز پروسه دنرویشن توی این بیمار فعاله. متوجهین چی عرض میکنم؟ پروسه دنرویشن و رنرویشن هنوز تو این بیمار فعاله. این مسئله گاهی اوقات اهمیت پیدا میکنه، یعنی که بفهمیم مثلا یک زایعه هنوز اکتیوه یا این اکتیوه. حالا تو کار بعدا متوجه میشید که چه موقع ارزش پیدا میکنه. بدونیم یه فایه زایعه اگه کار علمی بخوایم بکنیم، این EMG میتونه به شما بگه یک پروسه اکتیوه یا این اکتیوه و این معنیش خیلی متفاوته برای جراح. بسات آن استیبیلیتی شامل این فاکتور هاست: تغییر در آمپلیتود، تعداد فازها، تغییر محل سریشن ها و یا کامبینیشنی از همشون که همه اینا با همدیگه تغییر بکنن. و آن استیبیلیتی هم اینجا گفته ناشی از چیه؟ ناشی از وریبیلیتی، در واقع اند پلیت ترانسمیشنه. مشخصه، یعنی سینکرون بودن یا آسنکرون بودن اکشن پتانسیال ماسل فایبرها با همدیگه است که وقتی که این آسنکرون باشن به دلیل اینکه اون ترمینال اندینگ هایی که تشکیل شدن، اون اکسون های جدیدی که تشکیل شدن هنوز میلینیزه کامل نشده باشن، هنوز کاملا میلینه نشده باشن، آنستیبیلیتی دارن. و یا گاهی اوقات به دلیل چیه؟ فنومن بلاکینگ، که فنومن بلاکینگ رو آدم به شکل تیپیک توی ضایعات نوروماسکولار جانکشن میبینی. یعنی شما گاهی اوقات توی ضایعات نوروماسکولار جانکشن بعضی وقتا اکشن پتانسیالی که عصب میفرسته به سمت ماسل فایبرها
یه تعداد از ماسل فایبرها اصلا دچار اکشن پتانسیال نمیشن، یعنی آستانه اونقدر نیست یا تعداد رسپتورهای استیلکولین اون ماسل فایبر به اون اندازه تحریک نمیشن که اون ماسل فایبر کانترکشن نشون بده. اینو بهش میگیم فنومن چی؟ بلاکینگ. متوجهین؟ بلاک اصلا انجام اکشن پتانسیال انجام نمیده. گاهی اوقات انجام ممکنه بده، گاهی اوقات انجام نده. یعنی فنومن بلاکینگ یه فنومنیه که یک ماسل فایبر گاهی اوقات اکشن پتانسیال انجام میده، گاهی اوقات انجام نمیده. و همین انجام دادن و ندادنش روی شکل MUAP شما و استیبیلیتی و آن استیبیلیتی MUAP شما چیکار میکنه؟ اثر میذاره. به خاطر همین هم هست که آن استیبیلیتی یک فاکتور چیه؟ میگه غیر اختصاصیه. تو ضایعات نوروماسکولار جانکشن دیده میشه. مثلا همین شکلی که الان من پایین صفحه گذاشتم، این در واقع MUAP ثبت شده از یک بیمار مبتلا به میاستنی گراو که میبینید MUAP هاش چقدر از نظر دامنه با هم دیگه متفاوتن و در واقع توی اونایی که دامنه MUAP خیلی کمه نشون میده که توی اون اکشن پتانسیال، توی اون موتور یونیت اکشن پتانسیال یه تعداد از ماسل فایبرها چیکار کردن؟ اکشن پتانسیال انجام ندادن، بلوک بودن. متوجه این وریبیلیتی دامنه یا آمپلیتود موتور یونیت اکشن پتانسیال این فنومنیه که آدم توی مریضای میاستنی گاهی اوقات ممکنه به وضوح ببینه. البته بعد معمولا مریض بیماریش خیلی پیشرفته باشه، البته خیلی که نه ولی پیشرفته باشه که این حالت آدم ببینه توی عضلاتش. تو فرمای ژنرالیزه میاستنی حالتو آدم میبینه. متوجه آن استیبیلیتی MUAP به شکل تغییر در آمپلیتود موتور یونیت اکشن پتانسیال. ولی این آن استیبیلیتی رو توی ضایعات نوروژن هم میبینه آدم، پروسه‌های دنرواتی که خب مشخصه به چه دلیل؟ به دلیل اینکه وقتی که دنرویشن اتفاق میفته گفتیم یه سری از ماسل فایبرها آزاد میشن، اینا بعداً موتور یونیت های مجاورشون میان شاخه میزنن، اسپروتینگ انجام میدن و اون شاخه های آکسون چون هنوز کاملا میلینه نشدن، اون اکشن پتانسیالی که این ماسل فایبرها نشون میدن یه مقدار دچار وریبیلیتیه، میاد میرن یا نمیان، گاهی اوقات میان متفاوتن، مرتبا تغییر جا میدن، از نظر شکل ممکنه متفاوت باشن. یا حتی تو ضایعات میوژن، یعنی تو میوپاتی ها هم ممکنه این آن استیبیلیتی MUAP رو ما ببینیم که حالا بعداً بهتون نشون میدیم یا تو بحث خودش، چون بحث آخر من جلسه بعد باشه راجع به بیماری هاست و پارامترهای MUAP تو بیماری های مختلف. این دیگه بحث تخصصی تریه. این در واقع حالا چند تا مثال از آنستیبیلیتی MUAP رو به اشکال مختلفش من توی این کلیپ ها بهتون نشون دادم. این اولیش MUAPیه که آنستیبیلیتیش توی چیه؟ توی آمپلیتوده. دقت کنید رو صفحه نگاه کنید، می‌بینید مرتباً آمپلیتود MUAP تغییر میکنه. نگاه کنید. می‌بینید مرتباً دامنه تغییر میکنه. تو پایین صفحه رو باید نگاه بکنید. مثال بعدی باز یه موج آنستیبله که این آنستیبیلیتی رو باز توی آمپلیتود و سریشن. این سریشن نگاه کنید، سریشن ها رو میبینید من با فلش نشون دادم، میبینید مرتبا جاشون تغییر میکنه.
یعنی اینجا که MUAP ها رو همدیگه میندازه، میبینید مرتبا جاشون تغییر میکنن، جاشون ثابت نیست. این همون چیزی که ما میگیم unstability. این نشون میده پروسه هنوز پروسه چیه؟ فعالیه. دنرویشن و رنرویشن هنوز داره اتفاق میفته. مثال بعدی باز یک موج آنستیبل، ما تو تعداد فازها. این فاز جدیدش در واقع یک ساتلایت پتانسیاله. میبینید که گاهی اوقات توش ادغام میشه به عنوان یک فاز. درسته؟ این مرتبا میره میاد. باز مثال بعدی، اینا انواع آنستیبیلیتیه، بد نیست ببینید. این آنستیبیلیتیش توی سریشن هاشه. میبینید دامنه آمپلیتود ثابته، اما مرتبا این سریشن ها جاشون تغییر میکنه. متوجه این؟ میبینید سریشن ها رو نگاه کنید، میان میرن یا اینکه جاشون مرتبا تغییر میکنه. این باز یک موج چیه؟ یک در واقع MUAP آنستیبله. باز نشون دهنده اکتیو بودن پروسه است. این یک موج آنستیبله که هم توی آمپلیتود، هم توی تعداد فازها، هم توی سریشن اون آنستیبیلیتی رو آدم به وضوح میبینه. باز این یک موج آنستیبله. اینجا باز نگاه کنید به ساتلایت پتانسیال ها. دو تا ساتلایت پتانسیال دنبال این MUAP میبینید. یکیشون استیبله، جاش تغییر نمیکنه، نشون میده کاملا اون شاخه‌ای رو که عصب داده دیگه میلینه شده و تکامل پیدا کرده. ولی یکیشون آنستیبله، هی مرتب میره میاد میره میاد. متوجه این؟ نگاه کنین حالا این آنستیبل است که جاش رو اگه اون شکل پایین رو نگاه کنید میبینید وقتی رو هم دیگه میندازه کاملا مشخصه که آنستیبله، جاش ثابت نیست. ولی در عوض اون یکی اولیه جاش تقریبا ثابته. متوجه؟ اینا شکل‌های مختلف آنستیبیلیتی یک واحد حرکت.